داریم آماده. بفرمایید ساندویچ های کبابمون 4 تیکت بده ها. خوردی خوشمزه نبود، بیا پولتو پس بگیر. یه دست قشنگ و تیر قشنگ. آه چه شبی بشه امشب. دیوونه نکن نبو هم میگیره دامن تو ببطه نگو بی خبری نگو نمیدونی دلم پر از گرفتونی سینه تو نگو بی خبری نگو نمیدونی وقتی که نیستی یه شده کار نمیدنه آشا شب و روز دست نمیزنه. بفرمایید قربان. یه دست قشنگ و تیر قشنگ. آه چه شبی بشه امشب. رقاصامون یه دست بزنن. کتاب با 50% تخفیف. خانوم آقایون کتابا 50% تخفیف خورده بفرمایید. بیا آقا کتابا با 50% تخفیف همینجاست. انواع کتاب دست قیمت شده بفرمایید. کجای بابا من
حالا موقع شمارش هم دادم بدونش اینا رو صبح بسو بندازه این گردو استفاده کنم تا اونو بعدم دیگه گرم میگردم استفاده مقاوم کیلو 550 به بالا قند شکر هم شیرینیشون با اصل انگبینه برای کسی که قند دیابت دارن هم ضرر نداره چای ترک، چای درمانی، چای ماسالا بفرشون بیرون فرستاد بلو بره داغسی نمونه اون یکی چیه؟ واسه کنانی ستاره فصل قبل چادرمندی اردکان به بازی خواهد رفت در ادامه حالی هم گفته داریم این شما رو تماس باحالی نداره میگه بگیم چه بدونم من میتونم خودم رو برم بیاد حالی هم گفته داریم این شما رو تماس بفرمایید ساندویچای کباب 4 تیکه بده ها خوردی خوشمزه نبود بیا پولتو پس بگیر یه ساندویچ بدی؟ یه ساندویچ قربان صفحه خوش سر هم ولی تون میدیم بهتون بفرمایید ساندویچای کباب 4 تایی فقط 100 خانم نوشنبه داری؟ سلام علیکم داریم آماده یکیش از یکی بفرمایید کمانسانی
بستنی مالی نیست. یکی دیگه؟ ماشاءالله. Yorun madem dedi tamam abi. Şu işte